درود به شما بینندگان محترم. با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون هستم. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. خب خیلی ممنون بابت همه نظرات و پیشنهادات و پیام‌های پر از مهرتون که واقعا انرژی میده به بنده و با افتخار در خدمتتون هستم. در سوشال میدیا در جاهای مختلف مرتب پیام میفرستین که خیلی ممنونم از همتون. بارها گفتم که بنده دوست ندارم راجع به این مسائل زیاد حرف بزنم و مستقیم میرم سراغ مطلب‌های علمی و امیدوارم که مثل همیشه این تمرین‌ها را ادامه بدین و بتونید به سلامتی خودتون کمک بکنید. در ضمن بازم از شما میخوام که مخصوصا یوتیوب ما را سابسکرایب کنید. علاوه بر این تمرین‌ها ده‌ها تمرین و برنامه‌های مختلف در آنجا شیر میشه و همچنین تلگرام، فیسبوک، همه جا این برنامه‌ها شیر میشن. منتها علاوه بر این برنامه‌های تلویزیونی ده‌ها مطلب و تمرین و نکته علمی دیگه هم در جای مختلف شیر میشه که یوتیوب و تلگرام بهترین مرجع هستن برای دسترسی شما به این تمرین‌ها. خب در برنامه امروز میخوام براتون از بیماری ها و ناراحتی های مفصل ران حرف بزنم. همینجوری که میدونیم مفصل ران که اینجا شما داری میبینید اینه، زیر استخوان لگن به حالت بال اند ساکت میگیم که همینجور دقت کرده باشین یک چیزی مثل توپ رفته تو این سوراخ مفصل و یه سیستم خیلی جالب خوبی داره به خاطر کارایی که ما از این مفصل لازم داریم. ببینید این مفصل در تقریبا همه جهات حرکت میکنه، به جلو میره، به عقب میره، میچرخه بیرون، میچرخه داخل و ده‌ها کار میکنه به خاطر کارهایی که ما از اون لازم داریم و همینجور مفصل شونه هم این حالت شباهت با مفصل ران داره، فرماشون همون بالان ساکت هستن. ناراحتی هایی که در مفصل ران به وجود میاد خیلی زیاد هستن و اگه به آناتومی این مفصل نگاه بکنیم، چون نزدیک کمر هست و در ناحیه کمر هم تمام مشکلات از اینجا تا به اینجا به خاطر ارتباط نزدیک و مستقیم رو همدیگه تأثیر میذارن. اینه که ده‌ها مشکل و ناراحتی برای این مفصل میتونه به وجود بیاد. یکی از شایع‌ترین هاش آسیب به مایچه های این ناحیه است که یه جا میتونه مایچه گلوت باشن یا پیریفورمیس ماشل که مایچه کوچک و کوتاهی اینجاست و یا مایچه های گروین که این قسمت اتصال میدن به هم دیگه و یا مایچه های هیپ فلکسور که از اینجا میرن به اینجا وصل میشن و ده‌ها لیگامنت و بافت های این ناحیه میتونه آسیب پیدا بکنه که در برنامه‌های مختلف به خیلی از اینا پرداختیم. یه آسیب شایع دیگه ای هست که این ابداکتورها، تاندون‌های این ابداکتورهای مایچه‌ها که در این قسمت ران هست آسیب میتونه پیدا بکنه که در مورد اون یه برنامه داشتیم، الان یادم میاد. منتها امروز بیشتر به آسیب‌های خود این مفصل میپردازیم که شایع ترینشون آرتروز مفصل هیپ هست و مفصل هیپ به خاطر این فرمی که داره، ببینید این استخوان پا مستقیم میاد بعد در یک زاویه به این ور میره و به خاطر یکی سن بالا و یا بیماری های مثل استئوپروسیس که این استخوان ها دیگه اون قدرت و توانایی سنین جوانی را ندارن، در خیلی از وقتها که افراد مسن میفتن معمولا اولین جایی که آسیب میبینه و خیلی وقتا میشکنه این گردن فیمور هست که میشکنه. خب اینو حتما همتون دیدین که پدر بزرگی، مادر بزرگی و مخصوصا تو خانم ها متاسفانه خیلی شایع هست به خاطر کمبود کلسیوم و غیره که همین که افتادن این قسمت میشکنه یا تکه از سر این میشکنه که اون موقع دیگه تنها راهش جراحی متاسفانه و معمولاً میان چه کار میکنن؟ مثل همونجوری که تو برنامه زانو گفتیم کل این مفصل رو تعویض میکنن و یک مفصل مصنوعی میذارن. در زانو
میان این سر استخوان بالا و سر استخوان پایینی را میبرن، یک زانوی مصنوعی میذارن، ولی در ران معمولا این استخوان لگن که این سر استخوان فیمور میره توش دیگه زیاد بستگی به کیس تا کیس داره، ولی اکثرا این سر اینو عوض میکنن، یک آهن به این فرم ال شیپ میارن، از اینجا میره این تو، بعضیا فقط تا اینجا میاد، بعضیا تا اینجا میاد. مدل مختلف داریم بنا به بیماری و مشکلاتی که اون بیمار داره که اینو همکاران جراح تصمیم میگیرن. و اگه کسی شکستگی داشته باشه و مفصل رانش تعویض بشه، یا حتی خیلی ها به خاطر سنین بالا چون آرتروز دارن جراحی هم نکرده باشن، درد خیلی شدید تمام این ناحیه را میگیره و یه سری حرکت ها محدود میشن که میگیم کپسولار پترن. و هر مفصلی معمولا وقتی که دچار دیجنریشن میشه یا آسیب های بهش وارد میشن، یک سری حرکت های خاصی اول محدود میشن. خب در مفصل هیپ وقتی که آسیب به وجود میاد یا دیجنریشن یا آرتروز که در واقع بیماری نیست، برای اون برنامه زیاد داشتیم، چی میشه؟ این سر این استخوان فیمور که میبینید صاف و خیلی خوب هست دچار ساییدگی میشه و مثل اینجاها که میبینید سوراخ سوراخه، این سر اون صافی و حالت صیقلی بودنش از دست میده. و این زیر هم اگه بتونم نشون بدم یک لایه قضروف داریم توی مفصل که اون لیبروم میگیم. خیلی وقتا اونم آسیب میبینه، برفرض در ورزشکاران جوان به خاطر پرش های زیاد، به خاطر فعالیت های زیاد میتونن دیجنریشن سری داشته باشن یا زود هنگام داشته باشن. بنده داشتم بیماری را که 45 ساله بوده، رفته مفصل هیپ گذاشته. بیمار دیگه داشتم 55 ساله بوده، رفته مفصل هیپ داشته که هر دوتاشون ورزشکار بودن. مخصوصا تو ورزش های رزمی و مارشال آرت و اینا خیلی پیش میاد به خاطر اون فشارها و ایمپکت هایی که زیاد و چرخشی ها مخصوصا انجام میدن. چرخشی و خم شدن های خیلی فشار میتونه به این غضروف های اینجا وارد بکنه. به هر حال با دردهای خیلی شدیدی همراه، مخصوصا صبحایی که پا میشن حرکت خیلی محدود شده در ناحیه ران و دهها مشکل دیگه تو راه رفتن به وجود میاره. پله بالا پایین رفتن مشکل میشه، چرا که پا را که میخوای خم بکنی که بری پله بعدی، این مفصل هیپ باید 90 درجه تقریبا خم بشه و چون این حرکت فلکشن محدودیت پیدا کرده دیگه این درد داره. حرکت دیگه که خیلی محدود میشه این روتیشن پاس که در این حالت وقتی میچرخونیم این از اینجا میچرخه به داخل و بیرین که این مشکل پیدا میکنه. و مشخصات آرتروز هیپ هم یکی استیفنس یا اون خشکی صبحگاهیه، وقتی صبح از خواب پا میشن خیلی درد داره، خیلی اذیت میکنه و از اونور درد در اکثر این ناحیه میتونه حس بشه و خیلی درد خیلی شارپ و خیلی شدید نیست مگه در شرایط خیلی خاص، ولی همیشگیه و بیمار رو واقعا کلافه میکنه و فعالیت ورزشی نمیتونه انجام بده، راه رفتنهاش محدود میشه، پله بالا پایین رفتنهاش محدود میشه و از همه مهمتر همون که در اول برنامه اشاره کردم، چون نزدیک ناحیه کمره خیلی ناراحتی هم میتونه برای ناحیه کمر به وجود بیاره، چرا که این پا وقتی خوب حرکت نکنه، ببینید ما پا رو که میاریم بالا، الان دستون بذارین اینجا قشنگ این حرکت انجام بدین، میبینین که حتی این مورها هم حرکت میکنن و آسیب هایی که به تمام این کپسول که لیگامنت هایی هستن تمام این استخوان رو به این استخوان لگن وصل میکنن میتونه به وجود بیاد و از همه مهمتر تمام این مایچه ها میتونن خیلی شدید کوفته بشن و درد ایجاد بکنن. اینه که برای هر بیمار تا بیمار دیگه میتونه فرق بکنه به خاطر کار و شرایط
مختلفی که درش قرار دارن. خب فکر میکنم این اطلاعات مختصر برای این ناراحتی مفصل ران کافی باشه. میخوام بیشتر براتون تمرین نشون بدم. فقط یه نکته را قبل اون اشاره بکنم که شما در هر شرایطی از آسیب‌های ران که باشید این تمرین‌ها را لازم دارید. یک دلیل سادهش اینه که نذاره وخیم‌تر بشه، از آسیب و دیجنریشن شدن و فرسوده شدن بیشتر جلوگیری بکنه، و دلیل دومش اینه که از آسیب‌های جانبی جلوگیری بکنه، مخصوصا برای ناحیه کمر. به همون خاطر چند تا تمرین برای کمرم که کسی آرتروز هیپ داره نشون میدم. و از همه مهمتر حتی اگه میخوایم برین جراحی هم بکنید، واسه شما باز 2-3 ماه حداقل این تمرین‌های فیزیوتراپی رو انجام بدین که بعد عمل پروگرس و این بهبودی شما راحت تر باشه. و اکثر همکاران ارتوپد اینجا بیمارانی که میخوان برن برای جراحی بر فرض 3 ماه دیگه وقت گذاشته، میگه از همین امروز میری فیزیوتراپی تا موقع جراحی که بدن آماده بشه و هم بعد جراحی خیلی راحت تر میشه کار شما. و بعد جراحی هم که باز 100% فیزیوتراپی لازم دارین. و برای اینجور آسیب‌ها هم باز گفتم بینندگان عزیز، اون دستگاه الکتروتراپی و لیزر و شاکوه و اینا کار چندانی نمیتونن بکنن. یکم برای پایین آوردن درد شما و تسکین درد خوبن، ولی مهمترین کار اینه که اگه آرتروز شما شدید نیست، شما روی دامنه حرکتی کار بکنید، روی تقویت تمام مایچه ها و بافتا و لیگامنت ها و تاندون های اینجا کار بکنید. و از همه مهمتر بعد جراحی هم که باز این تمرین ها رو باعث انجام بدین تا این بافتا تقویت بشن، دامنه حرکتی برگرده. فقط در مورد عزیزانی که جراحی میکنن این نکته رو بگم که البته دکتر و فیزیوتراپیست شما توی بیمارستان همه اینا رو براتون توضیح میده، ولی یادتون نره وقتی جراحی ران میکنید یکی از حرکت هایی که نباید انجام بدین اینه که پاتون اینجوری بندازین رو هم. این سری باعث در رفتگی مفصل میشه. و یکم از بغل خیلی باز نکنید که حالا اون زیاد پیش نمیاد، ولی چون بر مبنای عادت خیلی ما عادت داریم اینجوری میشینیم، جراحی کردیم باعث اینو تا چند هفته یا 1-2 ماه انجام ندین که مشکلتون بدتر نشه. خب فرض میکنیم که حالا گفتم سیستم مفصل هیپ طوریه که چه قبل از جراحی یا بعد از جراحی میتونید این تمرین‌ها رو انجام بدیم به خیال راحت. منتها اگه بعد از جراحی بایستی 2 تا حرکت، و یکی که گفتم این حرکت پا به بیرون رو انجام ندین، یکی هم این حرکت پاتون رو بندازیم رو هم انجام ندین، چه نشسته چه درازکش، که والا بقیه تمرین‌ها رو میتونید انجام بدین. و اگه هم جراحی کردین در حد توان انجام بدین، که البته اونجا چون پیش فیزیوتراپیست میرین دیگه اینا رو بهتون میگه. منتها این تمرین‌ها بیشتر برای افرادی که جراحی نکردن و یا جراحی کردن 2-3 ماه گذشته با خیال راحت میخواین تقویت بکنید اینا. خب اولین تمرینی که میخوایم انجام بدیم، پاهاتو خم میکنی. آفرین، اینم خم کن. خیلی راحت زانوهاتون رو یکم ببرین به چپ و به راست. این بیشتر برای ناحیه کمرتونه که یکم گرم بکنه و اون خشکی و استیفنس اون مایچه های باسن رو در بیاریم و کم بکنیم. خب اینو 2 تا 10 تا میتونید انجام بدید. بعد تمرین دیگه که برای مفصل هیپ خیلی خوبه، 2 تا پا رو میارین، دستاتو بیار اینجا لطفا. نه هنوز نه، آفرین. حالا خیلی بزرگ میچرخونید. این الان مفصل ران شما هم در همین حالت داره میچرخه توی اون قسمت سر مفصل و برعکس. خیلی عالی. همیشه موقع این تمرین ها به دردتون توجه بکنید. معمولا تو این تمرین ها کم وقتی درد داشته باشین، تا جایی که درد بهتون اجازه میده با خیال راحت انجام بدین. ولی اگه دردتون برفرض از 10 به بالاتر از 5 رسید یا درد خیلی شارپ و اینایی بود، اونو انجام ندین. یا قبل از اون برفرض اشاره کردم وقتی شما اینو میچرخونید اومد اینجا برفرض یا اومد اینجا دردیس کردین، میتونید اون حلقه یا اون چرخش رو
کوچکتر انجام بدین. یکی بعدی دستاتو پشت زانوها قفل میکنید، میکشین قشنگ تا به طرف سینه و بعد میرین به چپ و به راست. اینا رو تو برنامه کمرم نشون دادم، باز اگه کسانی که کمر درد دارن و بیننده جدید برنامه هستن میتونن حتما ببینن. یکی بعدی، چون کسایی که آرتروز داشته باشن این زانو به این راحتی به طرف سینه نمیاد، شاید مثلا تا اینجا بیاد. حالا اینو نشون بدم، معمولا استیف که باشه تا اینجا میاد. شما در همین محدوده صاف میکنید و خم میکنید، یا در همین حالت میتونید اگه خسته شد پاتون رو میذارین رو زمین، خسته نشد در همین حالت خم و راست میکنید. اگه خیلی درد داره میتونید رو میز بکشید و میتونید یه جوراب مثلا پاتون باشه بکش جلو، اینو نه، در این حالت بکش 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 بکش. یا اگه خیلی استیفه از اینجا شروع میکنید، یک کوچولو وای میستین، دو یک کوچولو وای میستین، میرین جلو، باز یکم وای میستین، باز یکم وای میستین. همینجوری کم کم دامن حرکتی رو بیشتر میکنید. بعد دستتون رو میذارین پشت پاتون، قفل میکنید، خیلی یواش میرین جلو، یواش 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 یواش. اینا خیلی خب، ایشون درد نداره. خب ولی وقتی که آرتروز داشته باشی، میگم دفعه اول پا به اینجا به این راحتی نمیرسه. شما میایین تا جایی که میتونید، بعد نگه دارید 20 ثانیه، باز یکم ریلکس میکنید، یک دفعه دیگه یکم میبینید که بیشتر میره و همینجوری میکشید تا موقعی که به ماکسیموم برسید. و وقتی جراحی نکردین هنوز، این پاتون رو میندازین رو این. دو تا حرکت داریم اینجا، یکی این دست و دو تا دست رو اینجا میذارین رو هم، اینو به این ور هول میدی. آفرین، هول بدین، هول بده، عالی. این تمام اون سر مفصل رو به طرف مقابل هول میده و اون کپسول یا لیگامنت های دور مفصل رو میکشه. بعد یکی بعدی، این دست رو اینجا قفل میکنی، اینم پشت زانو، با این پا هم اسیست میکنی و میکشیم به طرف جلو که تمام، علاوه بر این که سر مفصل رو الان ما اینجوری میکشیم، با تمام بافت‌های باسن و مایچه‌های ثبات دهنده مفصل ران کش میان که خیلی مؤثره. عالی، ریلکس بکن حالا. و پای بعدی، حالا بستگی داره کدوم پا را شما آسیب داده باشین، هم به جلو میکشید و هم به اینور هول میدین. حالا به اینور هول بده، هول بده، آفرین، هول بده، هول بده و نگه دار 30 ثانیه. یکی بعدی که خیلی برای اینایی که آرتروز هیپ دارن، پاتون رو میبندین و باز میکنید، میبندین و باز میکنید. اینو 2 تا 15 تا 2 تا 10 تا انجام بدین. برای کسایی که به هر فرض تازه جراحی کردن، در مرحله مختلف هستن، این پا رو یکم میبری بیرون و میارین داخل. اگه هم جراحی نکردین، قشنگ تا جایی که میره میبرین بیرون و میارین داخل. خب اینا یه سری تمرینای دامنه حرکتی بود. حالا یک سری تمرینای تقویتی برای مفصل هیپ نشون میدیم. همونجوری اشاره کردم، یکی از مایچه‌هایی که آسیب می‌بینه این هیپ فلکسور هست که از اینجا به اینجا وصل میشه و اینا خیلی آسیب می‌بینن که در این پوزیشن میتونیم تقویت بکنیم. بر مبنای تواناییتون، یکی معمولا خب این بیماری ها در افراد مسن بیشتره، خیلی سخته. پاتون رو تا جایی که میتونید بیاریم بالا و ببریم پایین. اگه میتونید بر مبنای تواناییتون تا 10 دفعه 15 دفعه، یا اگه خیلی قوی هستین میتونید 2 تا 15 دفعه. این الان این مایچه هیپ فلکسور رو تقویت میکنه، مایچه های پا تقویت میشن که خیلی خوبه. یکی بعدی، دوچرخه میزنی، خیلی راحت. اگه خیلی سخت سنگینه، یه 5 دفعه میزنید، استاپ میکنید. اگه میتونید بیشتر میزنید، تا 1 دقیقه بزنید، زیاد تند نباشه، یکم یواشتر. بعد پاها را خوب که قوی شد دیگه تا آخر باز میکنید. اولش خیلی با فشار کم انجام میدیم که این علاوه برای الان مفصل هیپ که حرکت میکنه، تمام مایچه‌های شکم هم تقویت میشن. خیلی خب. یکی بعدی، باسن رو میاری بالا، آفرین، و میریم پایین. خیلی عالی، نگه ندار زیاد، میای بالا و پایین.
یکی بعدی یه بالشی چیزی میذارین لای پاهاتون، فشار میدی به داخل، فشار بده و شل کن، ریلکس. آفرین. دوباره فشار میدین. حالا من چیزی دستم نبود این بالا گذاشتم، ولی یه بالش، یه حوله، هر چی بذارین بین پاهاتون فشار بدین و ریلکس میکنی. یکی بعدی وقتی که پاتون قوی تر شد یکم، حالت قیچی میزنید، سیزر میزنید. آفرین. تمام اینا الان مایچه های بغل ران، مایچه های شکم، مایچه های مختلف دور چیزتون رو قوی میکنه. در آخر کار باز کششی انجام میدین، 2 تا استرچینگ پلیز، میکشی تا جلو نگه میداری، بعد میاری بغل میکشی نگه میداری، باز میری طرف دیگه میکشی نگه داری و باز اونی که اینجوری بود میکشی جلو و همه اینا رو در آخر کارم باز تکرار میکنی. حالا بچرخ به بغل، این است لاین داون. خب یکی بعدی در هفته دوم سوم این پا را میاریم بالا و میبریم پایین. حتی 5 تا هم که میتونید انجام بدین و هر هفته یکم بیشتر میکنید. بعد که قوی تر شد میبرین جلو و عقب. ببین من تمرینای نشون میدم که تو خونه هیچ وسیله نیاز نداشته باشین و الان با دستگاه ها یا وقتی پیش همکار فیزیوتراپیست میرین یا پیش ما میایین، ما 10 مدل دیگه داریم و بعداً 2 هفته بعد چرخشی رو بهش اضافه میکنید و برعکس. همیشه اندازه فشار به آسیب و باعث خودتون چون خونه هستین اندازه داشته باشین یه حدودی که زیاد نشه. بعد بچرخ به جلو رو شکم. آفرین. اینشون هنوز فارسیش خوب نشده. تمرین بعدی که برای هم کمرتون خوبه و الان برای رویم اضافه میکنیم این حالته. در این حالت این پا را خم میکنی و میبندی که ماچهای پشت پا تقویت بشن. خیلی تمرین خوبیه. و یکی بعدی این پا را خم میکنید، میبرید بیرون و میارین داخل. در این حالت انجام میدین. خیلی عالی. و یکی بعدی هم این 2 تا پا رو میارین تا اینجا، هولدر پلیز، میاری میکشین. الان مایچه های هیپ فلکسور رو کش میاره و خیلی مؤثره. اوکی. منتها پیش فیزیو که بیاین ما 10 برفرض push your legs out 10 تمرین اینجوری انجام میدیم یا 10. البته اینا رو اگه بتونید با اندازه 5% فامیلی کسی تونست کمک بکنه خیلی خوبه. یه ترنوور پلیز اینا. اوکی. یه تمرین دیگه که لاین داون پلیز. لاین داون. خیلی خوبه. این پاتون رو میارید از اینجا میندازین پایین و ریلکس میکنید که این مایچه را کش بیاره. 10 تمرین دیگه هست که میتونید کم کم بریم بالا. بعدن که در هفته دوم سوم تقویت شد میرین و اسکوات انجام میدین یا رو صندلیتون میشینید پا میشین که خیلی برای تمرین ها خوبه. بعد یه 10 تا پله بریم بالا بیایم پایین، فقط 10 تا. به هر حال تمرین خیلی خوبه. مهم اینه که شما شروع کنید انجام بدین و نتیجهش رو خواهید دید. خب در اینجا به پایان برنامه رسیدیم. به اتفاق این خانم از شما خداحافظی میکنم تا برنامه بعد و هفته بعد. روزگار خوش. خدا نگهدار. هر سوال و نظری دارید از طرق مختلف که با بنده در تماس هستین برای ما بفرستید. در هفته آینده به سوالات شما پاسخ خواهم داد. روزگار خوش. خدا نگهدار.